بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نبهني فيه لبركات أسحاره، ونور فيه قلبي بضياء أنواره، وخذ بكل أعضائي إلى اتباع آثاره، بنورك يا منور قلوب العارفين. خدایا، مرا در این ماه با برکت‌های سحرهایش آگاه ساز و دلم را با روشنایی نورهایش منور کن و تمام اعضایم را به پیوند آثارش بگمار. به نور خودت ای نور بخش دلهای عارفان.